اوضاع لوازم یدکی خودرو واقعا بد شده، طوری که بازار پر شده از لوازم یدکی فیک، تقلبی و بیکیفیت که میتونن به ماشین شما خسارت‌های جدی وارد کنن. یکی از اون قطعاتی که اگر فیکش رو روی ماشینتون نصب کنید میتونه برای شما هزینه‌های سنگین به بار بیاره، شمع موتور هست. گاهن الکترود یا سرامیک شمع‌های تقلبی کنده میشه و میره توی موتور و میره لای سوپاپا و انجین رو از آببندی خارج میکنه و اون وقت شما مجبور میشید که سرسیلندر رو باز کنید و یک هزینه تعمیر موتور بپردازید. توی این ویدیو چند روش رو خدمتتون عرض میکنیم که شما خودتون بتونید شمع‌های اصلی رو از تقلبی تشخیص بدید. پس افتخار بدید تا آخر با ما همراه باشید، چون که آخریش از همه مهمتره. خیلی مخلصیم. شرکت‌های مطرح تولید کننده شمع و لوازم خودرو در سطح جهانی مثل دنزو، بوش، انجیکی و یا اوتولایت، این شرکت‌ها در تمام دنیا یک قیمت‌های ثابتی دارن. اگر شما به سایت آمازون سر بزنید، مثلا قیمت شمع بوش ایریدیوم سوزنی رو زده $30. حالا ممکنه قیمت این شمع توی ترکیه $29 باشه، توی آلمان $31، ولی محدوده و رنج قیمت توی تمام کشورها به یک میزان هست. پس اگر اینجا یکی میاد بهتون میگه همین شمع بوش رو بهتون میدم 1,000,000 تومان، باید بدونید که داره دروغ میگه و اون شمع بوش اصلی نیست. موضوع اینجاست که در نبود نمایندگی‌های رسمی این شرکت‌ها، بعضی از وارد کننده های اقلام خودرویی میان این قطعات رو برمیدارن میبرن چین و از کارخانه‌های چینی میخوان که نمونه این قطعات رو براشون بزنن. تولید کننده چینی ازشون میپرسه با چه کیفیت این قطعات رو لازم دارید؟ کپی های با کیفیت میخواید، کپی های بی کیفیت میخواید و یا کپی های با کیفیت افتضاح لازم دارید؟ معمولا این عزیزان هم چون که دنبال سود بیشتر هستن، نمونه ها و برندها و مدل های با کیفیت افتضاح رو تولید میکنن، برمیدارن میارن و به هموطنای خودشون میفروشن و حسابی مردم رو گرفتار میکنن. البته هستن بعضی از وارد کننده ها که قطعات کپی شده با کیفیت تولید میکنن و وارد کشور میکنن. در اصل انتخابی که ما داریم گاهن انتخاب بین بد و بدتر هست، نه انتخاب بین اصلی و تقلبی. پس در ادامه ویدیو اگر از کلمه اصلی استفاده میکنیم، منظورمون قطعات کپی شده با کیفیت تر هم هست. بعضیا میگن برای اینکه شمع‌های اصلی رو تشخیص بدید به بسته‌بندی اون هولوگرام و یا بارکد شمع دقت کنید. توجه به بسته‌بندی شمع‌ها خوب هست ولی کافی نیست، به این خاطر که خیلی از شمع‌های فیک و تقلبی توی بازار وجود دارن که بسته‌بندی‌های کاملا شبیه به انواع اصلی خودشون دارن، ولی داخل همون جعبه یه دونه شمع فیک و تقلبی وجود داره. وقتی میخوای برای ماشینت شمع تهیه کنی، شمع‌ها رو از داخل جعبه بیرون بیار و روی اون رو نگاه کن. اولین علامت شمع اصلی هک شدن 3 عبارت کد حرارتی، برند و کشور سازنده روی مهره شمع هاست. معمولا این نوشته ها روی شمع های تقلبی وجود نداره. وجود این نوشته ها روی مهره شمع اهمیت بالایی داره ولی کافی نیست، چون که روی بعضی از مدل های تقلبی هم این نوشته ها رو زدن ولی با عمق کمتر. در اصل این عبارت ها روی شمع‌های تقلبی حکاکی نشدن و یک دستگاه چاپ لیزری فقط اونها رو روی مهره چاپ کرده. پس دقت کن، اول این 3 تا کلمه روی شمع وجود داشته باشه و دوم ببین واقعا هک شده یا چاپ کردن. دومین علامت این شمع‌های اصلی سرامیک اونهاست. سرامیک نمونه‌های اصلی کاملا صاف و صیقلی و یک دست تولید میشه، برخلاف شمع‌های تقلبی که یک سرامیک گاهن زبر با لبه‌های تیز دارن. سومین علامت شمع‌های اصلی وجود نوشته‌های روی سرامیک هست. معمولا این کد حرارتی که روی سرامیک چاپ میشه توی مدل‌های تقلبی خیلی دوام بالایی نداره و گاهن با دست هم این نوشته ها پاک میشه. علامت مهم بعدی وزن شمع هاست. شمع های اصلی نسبت به انواع تقلبی خودشون سنگین تر هستن، چون که از مواد و متریال با کیفیت توی ساختشون استفاده کردن.
و اما مهمترین علامت شمع‌های اصلی که من خیلی بهش توجه میکنم کیفیت و دقت در تولید هست. فاصله سرامیک مرکزی تا بدنه شمع توی نمونه‌های اصلی کاملا یکسان هست، ولی در نمونه‌های تقلبی سرامیک مرکزی از یک طرف فاصله کمتری داره. کاملا مشخصه که بدون دقت این شمع رو ساختن، در از سرامیک مرکزی کج نصب شده. پس دوستان موقع خرید شمع دقت کنید که اول روی مهره شمع کد حرارتی، برند و کشور سازنده واقعا حک شده باشه. دوم، سرامیک شمع تر و تمیز و صیقلی و صاف باشه. سوم، وزن شمع سنگین باشه. و چهارم، فاصله سرامیک مرکزی تا بدنه شمع در تمام جهات و نقاط یکسان باشه. دوستان در مورد شمع‌های سوزنی ایریدیوم یک نکته خدمتتون عرض کنم. شمع‌های ایریدیومی سوزنی معمولاً مثل شمع‌های نیکلی تخریب ندارن، یعنی بعد از 30-40 هزار کیلومتر الکترود یا سوزن اونها صاف نمیشه یا ساییده نمیشه. ممکنه شما یک شمع رو روی ماشینتون نصب کنید و بعد از 40 هزار کیلومتر بازش کنید ببینید سوزن اون شمع سالم هست و با خودتون فکر کنید که دوباره استفاده کنید ازش. اینجا شما دارید اشتباه میکنید، به این خاطر که شمع‌های سوزنی بعد از 40 هزار کیلومتر که کار میکنه مقاومت داخلی اونها بالاتر میاد و قدرت جرقه زنیشون پایین میاد و در از جرقه ضعیفتری به شما میدن و اگر شما این شمع‌ها رو روی ماشینتون نصب کنید باعث بدکار کردن موتور و افزایش مصرف سوخت ماشینتون میشه. پس اگر روی ماشینتون شمع سوزنی نصب کردید دقت کنید که چند هزار تا کار کرده. اگر بیش از 40 هزار کیلومتر کار کرده حتما اون شمع رو عوض کنید و گول ظاهر اون شمع رو نخورید. رفقا موقع خرید شمع شما که دارید هزینه پرداخت میکنید پس دقت کنید که شمع مناسب ماشین خودتون رو تهیه کنید. قبلا شمع مخصوص خودروهای مختلف رو توی 2-3 تا ویدیو خدمتتون معرفی کردیم که لینک این ویدیوها رو توی توضیحات میذاریم، میتونید کلیک کنید و ببینید. ولی اگر اونجا هم ماشینتون رو پیدا نکردید توی کامنت های همین ویدیو اسم ماشینتون رو بنویسید، خدمتتون عرض میکنیم چه شمعی مناسب ماشین شماست. همچنین شما میتونید برای تهیه انواع شمع و یا سایر لوازم خودرویی مثل لوازم ضد سرقت خودرو و یا هدلایت به فروشگاه ما به آدرس carsafe.ir مراجعه کنید. توی این فروشگاه ما لوازمی رو تقدیم شما کردیم که از کیفیت اونها مطمئنیم و خودمون توی تعمیرگاه ازشون استفاده میکنیم. هدف ما کاهش هزینه‌های ماشین شماست. پس یادتون نره سابسکرایب کنید و اگر ویدیوهامون براتون مفیده با لایک ما انرژی میدید. انشالله هر جای دنیا هستید شاد و پیروز باشید. تو راه نمونید. دمتون گرم.